فود. سلام دوستان، امروز قراره با هم شیرینی برنجی درست کنیم. خب حالا مواد لازم واسه درست کردن شیرینی برنجی: 250 گرم آرد برنج که یه قاشقشو برمیداریم و یه قاشق بهش آرد سفید اضافه میکنیم. 80 گرم پودر قند دوباره علک شده داریم. خب 1 عدد زرده تخم مرغ، 100 گرم کرم داریم. بعدش هم 30 گرم گلاب که من با یه قاشق چایخوری زعفران قاطیش کردم و تخم خرفم داریم واسه تزیین کردن اون و مهرم داریم واسه شکل زردن شیرینی. خب بزن بریم درستش کنیم. خمیر ما آماده شده. من 5 ساعت گذاشتمش توی یخچال که الان آماده شده. حالا واسه شکل دادن این یه چیز خیلی کوچیکه و یه کوچولو از فندق بزرگتر بشه. خب به این شکلی که من در آوردم دایره شکل اینجا میذاریم و دوباره یه کوچولو از خمیر برمیداریم و یه کوچولو هم بزرگتر فندق بشه. حالا دقیقا گرد کردیم و سینی رو پر کردیم. حالا میخوایم قالب بزنیم. خب اینا رو خوب قالب میزنیم. و شما اگر خواستی میتونید توش تخم خرفه بذارید، روش تزیین کنید. خب دوستان، من الان اینا رو تو فر گذاشتم تا به مدت 10 تا ربع ساعت با دمای 130 درجه. خب الان میخوایم بریم ببینیم که چه مزه‌ایه. خب بزن بریم مزه‌شو بفهمیم. خب دوستان، همونطور که میبینید این شیرینی برنجی ما آماده شدن و من میخوام برم که اینا رو تستش کنم. دوستان همینطور که من اینو تست کردم و واقعا طعم خیلی خوبی داشت و بافتش هم که عالی بود. اصلا وقتی میخورید تو دهنتون آب میشه. حالا این خیلی خوشمزه بود و حتما اینو درست کنید و امتحانش کنید و لذتش ببرید. خب حالا واسه حمایت از من لطفا ویدیوهامو لایک کنید، کانال من سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا کار من از دست ندید.